سلام، سروناز امینی هستم. امروز با بررسی انواع سوالات آزمون دوولینگو در خدمتتون هستم. اگر ویدیو اول من رو دیده باشین براتون توضیح دادم که وقتی داخل سایت دولینگو، البته بخش تستش، شما لاگ این باشین یا لاگ اوت باشین منوهای مختلفی رو میبینین. وقتی که ثبت نام بکنین و لاگ این باشین یه بخشی برای شما فعال میشه به اسم پرکتیس تست که اینجا شما میتونین تمرین بکنین قبل از اینکه وارد آزمون اصلی بشین. یه سری از سوالات رو بررسی بکنید، تمرین بکنید که آماده بشید برای امتحان اصلی. بعد از اینکه آماده میشید برای امتحان اصلی میتونید از این قسمت در واقع آزمون رو خریداری بکنید و داخل آزمون شرکت کنید. Okay, the first type of questions, type the missing letters to complete the text below. بچه‌ها یکی از مدل‌های سوالات آزمون دوولینگو میسینگ لتر هست. یه متن شما می‌بینید که باید جای خالی ها رو با تایپ کردن حروف در واقع کلمه ها رو کامل کنید و این متن رو کامل بکنید. همونطور که توی ویدیوهای اول که آزمون دوولینگو رو براتون معرفی کردم خدمتتون گفتم، آزمون ادپتیوه. یعنی چی؟ یعنی همینطور که شما به سوالات پاسخ میدین، اگر جوابای شما صحیح باشه، همینطور که جلو میریم آزمون یه مقدار برای شما سخت‌تر میشه. جایی که نمیتونید سوالا رو جواب بدید، آزمون یواش یواش راحت‌تر میشه. خب ببینید، برای مثال اینجا it، خب قاعدتاً باید is باشه. It is next to sound pole مثلا. باید در واقع البته روش های پاسخگویی به این جای خالی ها رو برای شما توضیح خواهم داد. برای مثال مثل آزمون آیلتس که ما کلمه قبل کلمه بعد رو نگاه میکنیم، جمله قبل جمله بعد رو نگاه میکنیم و سعی میکنیم جای خالی ها رو پر بکنیم، اینجا هم به همین شکل. حالا توی ویدیوهای بعدی در مورد در واقع روش های پاسخگویی به این سوالات توضیح خواهم داد. امروز فقط میخوام انواع سوالات رو بهتون معرفی کنم. چیزی که توی اسلاید قبلی فراموش کردم بگم، برای مثال این سوال برای شما 3 دقیقه فرصت داره که اینجا وقتی که من جای خالی ها رو پر کردم هنوز 1 دقیقه و 30 ثانیه باقی مونده بوده. نکته‌ای که باید خدمت شما بگم اینه که اگر که شما یه زمانی اینجا اضافه بیارین به سوالات بعدی منتقل نمیشه. اینو حواستون باشه. بعد از اینکه اینو جواب دادید گزینه نکست فعال میشه، نکست رو میزنید و میرید سوال بعدی. Real English words. Here you see some words and you have to choose the real English words from them. I mean the words that are meaningful and the spellings you see are correct. For example, here you can see these words which are not correct. I mean, for example, about this one, the spelling is not correct. The correct one would be basket. Yes? Or this one is not like an English word. For example, we have, and I marked the correct ones here. Actually, I answered the question here. Planet, join, border, bracelet, brush, and blah, blah, blah. خب این نوع سوال به چه صورته؟ بچه شما یه لیستی از کلمات رو میبینید. باید کلمه های انگلیسی که در واقع واقعی هستن، درست هستن، معنی دارن و اسپلینگشون درست هست رو با کلیک کردن روی اونها انتخاب بکنید که رنگش تغییر میکنه و بعد از اینکه مطمئن شدین که همه کلمات درست رو انتخاب کردین دوباره گزینه نکست فعال میشه و میرید برای سوال بعدی. The listening part. همونطور که توی بخش معرفی هم براتون توضیح داده بودم، خب آزمون دوولینگو مثل سایر آزمون‌های اینترنشنال 4 تا مهارت شما رو میسنجه. خب الان میرسیم به بخش لیسنینگ که البته باید بگم که از نظر من نسبت به آزمون‌های آیلتس و توفل خب راحت‌تر. اینجا شما روی در واقع این بولنگو کلیک میکنین، جمله ای رو میشنوین که باید اینجا تایپ بکنید. تایپ
the statement that you hear. Okay? A number of replays left. 2. یعنی چی؟ اینجا شما 3 بار فرصت دارین که روی دولینگو کلیک بکنید و جمله رو گوش بکنید. چون که من 1 بار زده بودم روش، 1 بارش رفته، گفته number of replays left، یعنی 2 بار دیگه شما میتونید ریپلی کنید، تایپ کنید، بعد گزینه next فعال میشه، میریم برای سوال بعدی. Record yourself is a type of question that wants to evaluate your speaking. این قسمت در واقع میخواد سپیکینگ شما رو بسنجه. Record yourself saying the statement below. البته بهتر بگم پرونانسیشن شما رو بسنجه، خب چون جمله اینجا نوشته شده. این جمله رو شما باید بخونید، گزینه record now رو روش کلیک میکنید، حتما میکروفون لپتاپتون باید فعال باشه که صدای شما رو در واقع بتونه رکورد بکنه. He has been successful in spite of all the difficulties. این رو که در واقع ضبط بکنید، میرید برای سوال بعد. Describe the image. Here you see an image that you have to write 1 or more sentences that describe the image. Something like this, and you type the response here. Again, real English words. This one is a little bit different from the first one. As you remember, the first one was like this. Some words were written here and you had to choose some of them as real English words. Here you should click on them, listen to them, and then click here in order to choose the real ones. بچه این در واقع شبیه همون سوال قبلی، منتها تفاوتی داره با اون سوال. تفاوتش اینه که توی سوال قبلی شما یه سری کلمات رو اینجا میدیدید که نوشته شده بود و باید کلماتی که ریل انگلیش ورد بودن، کلمات واقعی بودن رو انتخاب میکردین. اینجا گوش میدین و انتخاب میکنین. گوش میدین ببینین که اون کلمه‌ای که داره میگه معنی دار هست یا پرونانسیشنش درست هست یا نه، و اون رو انتخاب میکنید و میرید برای سوال بعدی. Okay, here again you should record yourself saying the statement below. This one, for example, the candidate gave a speech on Monday. اینو که براتون توضیح دادم، روی این گزینه میزنین، ضبط میکنین، میرین برای سوال بعد. Again, real English words. As you can see, these words are different from the first question. و اینجا یه سری لغات دیگه داریم که باید دوباره ابتدا همه اینا سفید هستن. وقتی که شما جواب میدین و کلمه های درست رو انتخاب میکنین، بعضیشون نارنجی رنگ میشن، بعد دوباره یه دور جواباتون رو چک میکنید و بعد گزینه next رو میزنید. Again, missing letters. Type the missing letters to complete the text below, and here you can see clearly that this text is really more difficult than the first one. As I told you before, the test is adaptive. بچه ها همونطور که بهتون گفتم، چون تست ادپتیوه و سوالا رو که درست جواب میدین، هرچی جلوتر میرین سوالا سخت‌تر میشن. الان تکستی که اینجا داریم و مدل همون missing letters هست، الان نسبت به اون ابتدایی خیلی سخت‌تر شده اگر جملاتش رو بخونید. و جای خالی ها رو پر میکنیم و میریم برای سوال بعد. Here you should type the statement that you hear. For example, I don't remember exactly, he or she said all of his works were published by the same publisher. And as I told you before, you can play it 3 times. Speak the English word for each image as it appears. You will have 3 seconds per image. You will see some images and you have to record your voice saying the word. For example, here you see a cow. You say cow and click next. Go for the next words.
The writing part, here you have 5 minutes to answer this writing part. Respond to the question in at least 50 words. So 5 minutes for at least 50 words. You should type here. A university plans to develop a new research center in your country. Some people want a center for business research, while others want a center for research in agriculture. Which of these 2 kinds of research centers would you recommend and why? Okay, so a university plans to develop a new research center in your country. This is the main part of the question, and here you should say your opinion. Would you recommend? You should say your opinion. بچه با توجه به این سوال شما باید نظر شخصی خودتون رو بگین و 50 تا کلمه حداقل بنویسین در جواب به این سوال و 5 دقیقه فرصت دارین. بازم میگم که توی ویدیوهای بعدی روش پاسخگویی به این سوالات رو خواهم گفت، اما اگه بخوام به صورت خلاصه بگم این رایتینگ هم مثل همه رایتینگ ها قطعاً باید introduction داشته باشه، body paragraphs and conclusion. یعنی مثل همه رایتینگ ها فرق نمیکنه، مثل آیلتس، مثل توفل مقدمه باید داشته باشه، پاراگراف های اصلی رو باید داشته باشه و نتیجه گیری. Okay, prepare to speak for at least 30 seconds about the question below. This is the speaking part. This is something like cue cards in IELTS exam. Talk about a gift that you gave to someone recently. What was it? Who did you give it to? How did it make you feel? Why did you give it to this particular person? So your answer should include all of the sub-questions for sure. And here you can record yourself. The interview part, interview and writing sample. As you can see here, you see an instruction. It's time to record your video interview and your writing sample. Your responses will not affect your score but will be available to institutions that receive your score. پس اینجا بخشی هست که شما یه بخش اسپیکینگ دارین و یک بخش رایتینگ دارین که باید به هر دو پاسخ بدین، ولی جوابهای این 2 تا بخش توی نمره‌ای که قبلا بهتون گفته بودم از 160 حساب میشه، حساب نیستش، جز اونا نیست، ولی برای دانشگاهی که شما میخواید براش اپلای کنید فرستاده میشه. بنابراین باید با دقت به این بخش هم پاسخ بدین. Check your camera first. خب وقتی میخوایم وارد بخش اسپیکینگ بشین یه صفحه میاد که شما خودتون رو در واقع اینجا میبینید، باید حتما توی سنتر اون کادر بشینید و کامراتون رو باید چک بکنید. 2 تا تاپیک به شما پیشنهاد میکنه. Choose one topic to talk about for 1 to 3 minutes. هر کدوم از این تاپیک ها رو که پریفر میکنید ترجیح میدید انتخاب میکنید و شروع میکنید بین 1 تا 3 دقیقه در موردش صحبت کردن. بخش رایتینگ به همون صورت 2 تا تاپیک رو به شما پیشنهاد میده که یکی از این تاپیک ها رو انتخاب میکنید و اینجا بین 3 تا 5 دقیقه فرصت دارین که در موردش بنویسید و تایپ کنید. خب موقعی که من داشتم این سوالات رو جواب میدادم نهایتا وقتی میخواستم آزمون رو سابمیت بکنم این پیغام رو دیدم. There was a problem with your test. Please make sure you have a good internet connection and close any other running programs. If you are running into a problem, please contact Duolingo English Test Support. خب این خیلی مهمه. من فکر میکنم که اون موقع تبای دیگه ای باز داشتم و ممکنه که اینترنت هم خیلی سرعت بالایی نداشته. بنابراین قبل از اینکه میخواین شروع کنین به آزمون دادن حواستون باشه استایر تب‌ها رو ببندین و اینترنت کانکشنتون هم باید خیلی عالی و خوب باشه. خیلی ممنون که توی ویدیو امروز هم با من همراه بودین and thanks for your attention. I hope to meet you again very soon. Thank you.